یه بار دیگه اومدم پیشتون با معرفی چند تا فیلم جدید. خوش اومدید مووی دیلر. محسن هستم و مثل همیشه با چند تا فیلم جدید در خدمتتون. تو این برنامه میخوام راجع به ساینس فیکشن صحبت کنم. ژانر علمی تخیلی ژانریه که راستش خیلی طرفدار صفر و صدی داره. یا عاشقشی، همیشه دنبال کتابای کامیک بوک بودی، فیلمای ساینس فیکشن نگاه می‌کردی، انیمیشنای جذاب تو این ژانر رو نگاه می‌کردی، یا نه اصلا دنبال این دنیا نبودی. پیش خودت میگی که اصلا من علمی تخیلی نیستم. بابا چیه بابا، ولش کن. دنیای رئال رو بچسب. همینا رو بچسب. واسه همین میخوام بهتون 3 تا فیلم معرفی کنم که اگر طرفدار این ژانر نیستید قطعا با دیدنش کلی سر ذوق میایید. شاید براتون جذاب بشه. برید چند تا فیلم دیگه از این ژانر نگاه کنید. بریم که داشته باشیم. فیلم اول درد، محصول 2012، کارگردان پیت تراویس. یه فیلم ساینس فیکشن که تو سال 2012 ساخته شد، برگرفته از کامیک بوکای درد. قبلا تو سال 96 یه فیلم دیگه بر اساس این کامیک بوکا ساخته شده بود به نام قاضی درد با بازی سیلوستر استالون. اون فیلم اون موقع خیلی جدی نگرفتنش به خاطر اینکه اکشناش اون چیزی که باید نبود. بازی سیلوستر استالون هم خودمونیم، بذار همون راکی و رمبو رو بازی کنه. خیلی جالب نه در نیومد. واسه همین بین طرفدارای ژانر ساینس فیکشن هم خیلی سر و صدایی نکرد. این فیلم وقتی که اومد همه پیش خودشون گفتن که دوباره بازسازی فیلم دهه 90، دوباره اقتباس از روی دونه کامیک بوک، شاید اینم خوب نشه، چیز خوبی از توش در نیاد. ولی بعد از دیدنش یه جورایی طرفدارای فیلم ساینس فیکشن شوکه شدن. فیلم از اون چیزی که فکر می‌کردن خیلی بهتر در اومده بود. با بودجه خیلی کم ساخته شده بود، خشونت خیلی عریانی داشت. یعنی به نسبت فیلم‌های ساینس فیکشنی که توی اون زمان ساخته می‌شد، فیلم خیلی خشن بود و خیلی خیلی وفادار بود به کتاب. و این برای طرفدارای ژانر و مخصوصا طرفدارای این کامیک بوک خیلی مهم بود که به داستان وفادار باشه. واسه همین کم کم تو دهنا پیچید و برای خودش طرفدار پیدا کرد و الان توی این ژانر یه فیلم کالت حساب میشه. داستان فیلم ما داستان یه قاضی به نام درد. شهر توسط یه سری قاضی کنترل میشه که اینها هم پلیسن، هم قاضی هستن در اصل و هم جلادن. یه جورایی خودشون قانون هستن. هم قانون رو میذارن، هم قانون رو ور میدارن. منظورم اینه که هم خودشون قانون رو وضع میکنن و هم خودشون قانون رو اجرا میکنن. یه نفره به قول معروف کارو در میارن. تو این اثنا این قاضی ما باید بره به یه ساختمون خیلی بلند و یه جنایتی که توش اتفاق افتاده رو یه جورایی حل و فصل کنه. تو این راه با خودش یه قاضی جوان‌تر هم میبره که یه جورایی آزمایشش کنه که ببینه این طرف این کاره هست یا نه. رفتن این آدم و همراه شدن این قاضی جوان همانا و داستانایی که اتفاق میفته. این ساختمون خیلی بلند که یه جورایی 200 طبقه است. اون موقع دیگه 200 طبقه دارن میسازن. توسط یه زنی کنترل میشه به نام ماما، همون مادر خودم. نقشش کی بازی میکنه؟ خانم لنا هدی. این خانم لنا هدی که دیگه بالاخره همه میشناسید دیگه، گیم آف ترون و بقیه ماجرا. اونجا یه جورایی کارو داره در میاره واسه خودش. دیگه یه طرف ماجرا ایشون وایساده و یه طرف ماجرا بازی. دیگه ببینید چه شود. دیگه شما اگر نخواهید فیلمم ببینید که این خانم توش داره بازی میکنه، باید ببینید دیگه اینجا که دیگه باید کارو در بیاری. فیلم یه دنیای خشن و بیرحم و فوق‌العاده واقع‌گرایانه رو براتون شکل میده. درست مثل فیلم روبوکاپ یا بلید رانر، تو اون حال و هوا. نکته مهمی که فیلم داره اینه که خشونت بدون سانسوری داره. اینو چرا دارم میگم؟ برای اینکه فیلم‌های ساینس فیکشن همیشه یه خشونت کنترل شده‌ای دارن. به خاطر اون درجه سنی که درست میکنن که یه جورایی همه تماشاگرها بتونن ببینن. تماشاگرای حتی با سن پایین یا تینیجر یا حتی کوچیک‌تر از اون. ولی این فیلم اصلاً دنبال این داستانا نیست. به خاطر اینکه به کامیک وفاداره و یه جورایی انگار که فیلم فقط برای طرفدارای ژانر ساینس فیکشن ساخته شده. ولی تویی که طرفدار این ژانر هم نیستی، قطعاً از این فیلم خوشت میاد. یکی از اتفاقایی که توی فیلم میفته اینه که این قاضی درد ما هیچ موقع کلاهش از سرش بر نمیداره. شاید پیش خود بگی خب بر نداره، چه اهمیتی داره؟ ولی برای طرفدارای فیلم این خیلی مهمه. چرا؟ چون که توی کامیکا این قاضی همیشه کلاه تو سرش داشته.
فیلم سال 96 که ساخته شد، سیلوستر استالون کلاهش رو از سرش برداشت. اون منظور از کلاه اون نقابیه که رو صورتشه، از سرش برداشت و خیلی طرفدارا رو ناراحت کرد. اینجا طرف کلاه رو بر نمیداره. امیدوارم که شما ناراحت نشید. داستان فیلم یه جورایی به فیلم رید شماره 1 که سال 2011 ساخته شد شباهت داره که راجبش یه دونه ویدیو ساختم. لینکش رو میذارم توی دیسکریپشن، حتما ببینید. یه داستان خیلی ساده، مؤثر و پرتنش. اکشن بیرحمانش و جلوه‌های ویژه بی‌نظیری که داشت برای اون سال فوق‌العاده بین طرفدارای فیلم‌های اکشن و فیلم‌های ساینس فیکشن طرفدار پیدا کرد و اون رو جزو محبوب‌ترین فیلم‌ها کرده. بعد از این همه سال که از ساخت فیلم گذشته. فیلم تو زمان اکرانش فقط 41 میلیون فروش کرد و با توجه به بودجه 45 میلیونی که فیلم داشت، یه جورایی شکست تجاری خیلی سخت بود. ولی بعد از انتشار نسخه بلوری طرفدارای زیادی پیدا کرد و الان از فیلم‌های مهم ژانر ساینس فیکشن محسوب میشه. فیلم بعدیمون هست 10 کلاورفیلد لین، محصول 2016. کارگردان فیلم دان تراخنبرگ که ازش چند تا اپیزود سریال بلک میرور و سریال بویز رو دیدید. البته توی اون سریالا چند تا اپیزود رو کارگردانی کرده. به جز این فیلم یه فیلم مهم دیگه هم ساخته به نام پری که تو سال 2022 اومد و تو دنیای فیلم غارتگری هم پریدتور میگذره، توی اون حال هوا میگذره. ولی به نظر من مهمترین فیلمش همین فیلمه. بازیگرای فیلم جان گودمن و ملی الیزابت وینستون هستن. این خانم همسر ایوا مکگرگوره که با همدیگه توی یکی از فصل‌های سریال فارگو هم بودن. فیلم داستان میشله که بعد از دعوای شدید با نامزدش از خونه میزنه بیرون، ولی تو مسیر تصادف میکنه. وقتی به هوش میاد توی پناهگاه زیرزمینیه و با مردی با بازی جان گودمن که بهش میگه دنیا به پایان رسیده و باید اونجا بمونه. این یکی از بهترین فیلم‌های ژانر علمی تخیلیه که با بودجه خیلی کم تهیه شده. فیلم شما رو توی تعلیق و شک میذاره. همزمان نمیدونید که به شخصیت جان گودمن توی فیلم باید حس ترس داشته باشید یا ترحم. شما نمیدونید که این آدم خوبیه، آدم بدیه، داره راست میگه، داره دروغ میگه و این فضای تعلیق خیلی خیلی خوب توی فیلم در اومده. این فیلم دو تا بازی خیلی خوب داره از این دو تا بازیگر. جان گودمن که کلی فیلم خوب داره و من خودم یکی از طرفداراشم، و ملی الیزابت وینستون خیلی خیلی خوب از پس نقش بر اومدن. این دو تا بازیگر خیلی مناسب این نقشن و خیلی خوب تونستن این شخصیت‌ها رو بازی کنن، مخصوصا جان گودمن. حیف که این بازی‌ها تو فصل جوایز و اینجور جاها خیلی خوب دیده نمیشه. انگار اونجاها واسه یه سری بازیگر دیگه است، ولی این بازیگرا با این نقشایی که بازی میکنن و با این فیلم‌ها هیچ موقع دیده نمیشن. انگار هیچ موقع جدی گرفته نمیشه. این فیلم پایان بی‌نظیر هم داره. اصلا و ابدا راجبش جای چیزی نخونید، نذارید کسی هم براتون تعریف کنه که حسابی شوکه میشید و سر ذوق میایید. مدت زیادی از فیلم توی فضای بسته میگذره و این حس تعلیق و عدم اطمینان رو خیلی خیلی خوب توی بازی بازیگرا و سراسر فیلم شاهد است. یه نکته بهتون بگم، اسم فیلم اول والنسیا بوده. حالا چرا والنسیا واسش من نمیدونم. ولی یکی از تهیه کننده‌های فیلم جی آبرامزه، همون کارگردان معروف، که به این نتیجه میرسه که فیلمو به فرانچایز کلاورفیلد ربطش بده. یعنی کلا اسم فیلمو عوض کنه و به اون دنیا ربطش بده. من نمیدونم فیلم کلاورفیلد رو دیدید یا نه، محصول 2008. اگر ندیدید اون فیلمو از دست ندید. ولی این فیلم یه نگاهی داره به اون فیلم، یه جورایی به هم دنیاشون مربوطه. این فیلم هم یکی از اون بهترین کارهاییه که ترکیب ژانر ساینس فیکشن با یه تریلر روانشناختی رو با بهترین شکل به شما نشون میده. مطمئنم از این فیلم خوشتون میاد. از دستش ندید. فیلم بعدی آپگرید، محصول 2018. کارگردان فیلم لی ونل. شاید براتون جالب باشه که این آقای لی ونل قبل از اینکه این فیلمو بسازه توی سال 2003 تو فیلم سا بازی کرده. بله، فیلم اره شماره 1. همون دو نفری که اول فیلم توی اتاق با زنجیر بسته شدن، یکیشون همین آقای بازیگره. ببین بسته شدن به زنجیر چی کارا که نمیکنه. این آقای لی ونل به همراه جیمز واند نویسنده همون فیلم سا هم بودن. ولی بعدش خیلی کار مهمی انجام نداد. یعنی فیلم‌های خیلی مهمی درست نکرد. تا سال 2018 به همین فیلم آپگرید که بودجه خیلی کم و توی استرالیا ساخته شده. بازیگر اصلی فیلم لوگان مارشال گرینه. یه کارگر مکانیک که یه شب توسط یه سری مهاجم مورد حمله قرار میگیره و همسرش میمیره. خودش هم به شدت آسیب میبینه و یه جورایی فلج میشه. قدرت راه رفتنش از دست میده. چند ماه بعد یه نابغه فناوری این آدمو دعوت میکنه
که یه چیپست فوق پیشرفته به نام استم رو تو بدنش کار بذاره که اون بتونه توانایی حرکت داشته باشه. ولی از اینجا بعدش خودتون ببینید و لذت ببرید. صحنه‌های اکشن جذاب و نوآورانه‌اش و همچنین پایان فیلم از نقاط قوتشه. این صحنه‌ها به لطف حرکت دوربین هماهنگ با بدن شخصیت و سبک مبارزه مکانیکیش یه حالت جذاب و غیرمعمول گرفته و آدم یاد فیلم‌هایی مثل روبوکاپ یا ترمیناتور میندازه. فیلم راجع به مسائل فلسفی مثل AI یا هوش مصنوعی هم صحبت میکنه. اینو در نظر داشته باشید که فیلم تو سال 2018 ساخته شده و خیلی از این حرفایی که امروز راجع به AI یا هوش مصنوعی میزنن اون زمان یه جورایی بین مردم باب نبود. ولی توی این فیلم خیلی خوب راجع به صحبت میکنه و اون ترسی که همیشه انسان داره راجع به هوش مصنوعی و اینی که چجوری میتونه باهاش کار کنه، چجوری روی بدنش اثر میکنه، به خوبی توی این فیلم نشون داده شده. از نکات جالب فیلم اینه که یه ژیروسکوپ به بدن بازیگر وصل کرده بودن تا اینکه بتونن اون حرکات اکشنی که انجام میده رو به بهترین شکل نشون بده. یه جورایی این بازی‌های کامپیوتری انگار خودتون دارید با بازیگر حرکت میکنید و خودتون دارید اون رو تکون میدید از یه جایی به جای دیگه و توی صحنه‌های اکشن انگار خودتون هم شریک هستید. این فیلم هم مثل دو فیلم دیگه‌ای که معرفی کردم کم کم به یه فیلم کالت تبدیل شد. اینی که میگم کالت تو ژانر خودشه. کم کم طرفدار پیدا کرد، کم کم دیده شد و الان از فیلم‌های مهم ژانر علی تخیلی حساب میشه. امیدوارم این سه تا فیلمو ببینید، خوشتون بیاد و برام نظر و کامنت بذارید. لایک و ساب فراموشتون نشه. دوستتون دارم. تا برنامه بعدی.